واسه درست کردن یه سکنجبین خیلی خوشمزه و آسون، اول یه لیوان شکر رو با یه لیوان آب میریزیم توی قابلمه و میذاریم رو حرارت. بعدم همشون میزنیم تا وقتی که شکرمون حل بشه. وقتی هم که شکر حل شد، یه دسته کوچیک نعنا میندازیم تو قابلمه و میذاریم 4-5 دقیقه هم با نعنا بجوشن. حالا تقریبا بعد 4-5 دقیقه 2 قاشق غذاخوری سرکه سفید میریزیم تو قابلمه با 2-3 قاشق غذاخوری زعفرون دم کرده. بعدم میذاریم یکم دیگه بجوشه و یه کوچولو غلیظ بشه. البته یادتون باشه که نیازی نیست سکنجبین خیلی غلیظ باشه و همین که غلظتش مثل عسل روون باشه کافیه. وقتی هم که سکنجبین به غلظتی که دلمون میخواست رسید، نعناها رو از تو قابلمه در میاریم و حرارت رو خاموش میکنیم. و تمام. این شما و اینم سکنجبین خونگی خوشمزه ما. حتما درستش کنین که با کاهو خیلی میچسبه. نوش جونتون.